السلام علیکم ناظرین. این ای باکول ما از چند سال می‌گردم که برای مردم خالی راه جور مونه. یعنی راه سیل خراب کده، بارش هم ده راه خراب کده. بسیار کلان سنگا آوردد که باکول درو سنگا را از راه بال کده ده اینجی میندازه. اونجی پای کوکی فوت تریک است ای باکول. اونجی ما دیدم ای باکول اونجی او راه را جور مکد برای مردم که واک مورا ده اونجی. اینمی مردم از مو واک مورا پای کو شموم دیده باشین. سیاسرای از موم مورا اونجی واک. ای باکول پارسال پیرار سالم ما دیدم اونمونجی کار مکدک. اونمو راه را جور مکدک میکندک بیلچه گنتی یه نهی. بیلچه گنتی ازی تیار است قدی بوتل و شقاتی. اینجی نی سنگاره از راه پس مونه ده اینجی میندازه. السلام علیکم باکول. و علیکم سلام. چی احوال؟ سلامت بخیر. خوب هستین؟ جان شمجور بخیرین؟ بخیر. باکول شما را ما از گذشته تقریبا 2-3 سال میگردم شما سنگاره پس مونین راه جور مونین. بله. ایرا موگه انسان اونمو است که برای مردم راه جور کنه. آدم خوار کس است ها؟ آدم خوار کس است لیکن انسان هر کس نی است. انسان اونمو است که برای مردم را سهولیت بده، برای مردم راه جور کنه. موگه انسان اونمو است. آدم هر کس است لیکن هر کس انسان نی است. از اینجا ما میگردم بسیار نفره تیر موشن، از اینجا مورن ماین دیگه. امی هر نفر که دو سنگ سه سنگ از راه بگیره سایت کنه در کناره بندازه امرا جور موشه، لیکن مو ایره نمیگرنی بسیار نفره آن سال پای خیلی سنگ که از دفتر کن امرا خراب نمیشه. آن با قسم میاره برادر خودم که بالا کار میکردم نه. یک چند نفر ما امی برادرای پندار بود نه. کتا سنگا میورد رامیش میشیست خود که مور سنگا میجاخ من. یک روز که ما برادرم ما شاخ پای سنگک در مونه ماده میرد که مورد پس کنه از راه خود. برادر که بوده گمشه تو برای چی است که ما پس کنیم؟ ایتا پالتو فضول گپ خوب میزنه نه؟ نه تو برای چی است که ما پس کنیم برادر؟ یعنی تو؟ این افراکی است مرگ مردن ندارن؟ نه تو؟ باز پیشتر شما چی گفتین؟ شما گفتین یگو کسی دیگه شما را چی گفتن؟ دوام زدد خیالیم؟ نه دوام زدد. دوام زدد؟ نه. از چی خاطر؟ دوام پیش کوچه پاوجا این سر کار نظر که بال تیر میشه پیش میشه کوچه پاوجا نه؟ اینجا موز فرش گار بود. ما میره کارت میکردم اماد گفت نکن برنده ما تیر میشم ولی خاکبات منی. مخمی برای سنگ خاکبات خونه داره و سنگ هست هم نکن برادر کی تو رو کسی کنه؟ دوام زده برادر دوام زد؟ یک چند چپاک داری تو میزنم برادر. فضول گپ خوم زد؟ پروا نداره. این کار ثواب کار خیره که قدم مونه بعد برداشتن داشته باشد نه؟ بالکل نگه ما اگر دولت میکردی جنگ میکردی برادر خودم اون هم دیگه در ایران هم میمودم رام جور نموشد نه؟ ما گفتم باید پروا نداره که ما رو میزنیم بیا بیزن پروا نداره ما جور منو میراره. خب ما بین معاشره قسم آدم هست. فضول انسان هم بسیار است که احساس نداره. مولا علی علیه السلام فرمان شیموگه هر نفر هر چقدر زیاد احساس داشته گونمو نفر همو قدر زیاد قیمتی است دیگه. هر کس این احساس نداره نه؟ ما او رو گفتم برادر ما نان از خود خود میخورم ما از خود میخورم کار برای مردم برای خودم تو مرا چرا میزنی چرا دوام میزنی؟ ما از این ترمش تو بلیم خاکبات میزنی. تا فضول گپ خوب نیست دیگه ما ترمشم تو بلیم خاکبات میزنی. علی چی بگی دیگه؟ بگی خاکبات که موش از خانه چر بور موشی تو؟ یک کجور دادم که تو پیسه دادم نبود. یکی یک کلتا سر بودی دیگه بوده نه بابا هم تو پالتو دادم تو بود نه. نمونم دیگه تو آمادی دیگه مخاطبات نمونم. السلام علیکم خوب هستین بخیرین؟ باز گفت نفسم درش دیگه کنجور بود. ما گفتم خدا آمده این واسه نده که ما قدر کردم در راه جنگ کنم. خدا این قدر واسه مرا نده.
کار ثواب مونم برادر خودم بعد حوصله کنم هرچی که من گفت باید برداشت کنم بالکل برداشت کرده و امروز صبح خیلی زور میخواه هیچ کس نمیگه که ما از کس دیگه پسمانده هستم نمیگه کس نه با کل پیشتر مرا دستای خوم نشان داد بخی دستای زیرا برده اینجی قدی خاک قدی سنگ کار مونه یک دستانه دیگه یک سهولیات یک هر چیز که با کل ضرورت داره باید موقع با کل تعاون کنی او را بیدی باید با کل را که مردم دو نزنن اما خیلی خوش است دال ما بین برادر هر کس که ما یک خان میزنه خو هر کس مولا علی علیه السلام فرمان شیه موگه هر کس خوب کد برای خوبونه هر کس بد کد برای خوبونه مثال پیشنهاد هستم که هر کس کنه دا خود کنه خواهی بد کنه خواهی خوب کنه نه بد کلم دا خود کنه خوب کلم دا خود کنه بالکل مثال بزرگای از ما برادر نه که برادر خودم اونا که مرد دوم میزنه اونا از ما چیزی هست اونا یک بنده خاک خدا هستم من یک بنده خدا هستم نه بله یعنی ما شاید ما غریب باشم غریبم خدا پیدا کرده بنده پیدا نکرده بالکل برادر دوم میزنه هر چی که میگم من میگم بگم برادر هیچی بدست تویه نه معلوم نیه چیه منش اون سیل آورده وره ما بین چیه سنگ خاک همزونه باشه خدا کنه می ما بین چیه گو سونه برشونه برای تو باکل خدا و مولا کنه نه دا غریبی دا نصیبی غریب کجا سونه بر مشه باکل دا نصیبی غریب سونه نیه ما بین ازو که سونه باشه یا طلا باشه نه بابا نه موگا همیشه سوچه دسری غریب می لگا از این خاطر رو نشدیم که درنگ والا میخواد تشریفش نبینده یا ونده ندیدیم رفتیم به جایش واپس بند کردیم خو زرنج والا میخواه کچرر دا اونجی بندازه یعنی میرواره که ما کاریم اینجا اونو اینجا انداخته تو خو بازم تو کلمون کجا انداختوی اینا مردان انداخته یعنی اینجا ورده انداخته زرنج والا کچرر حالی اونجا کس کردرو دیوال مونی برادر جان ندیمون گیروس چونه صاف شونه درخ بایی ایمان اونو انجمن والا ارگستیم باین یک تختوخ که نزدیک نماره انجیر بگادم او یک را رو بچاره در مونی را خراب مونی او ولجا بلیش قار شد و جای خوش شنه ولجا قار شد تو خب اصلا به جواب ندارم که جواب ندارم نه ما جواب باید بیدی دیگه کنار سرش خلاص نکنی ما اگر ما گفتم که ما خلاص برادر میره دو کارم میکنه راه بیرون ما تو برادر ما چی کار ما جور باشی تو کار با خدا کم منده بود ما خیلی رشاو به اینجور کنم کجا میشه چرا کم منده نه نه بسی کجا نیست نش بیده گمی کاری نسخوش تو مدرس یعنی بری گریک سب کس تمام و رای پای جور کرده اینمی رای پای یکی یکونجی چه دیگه جو زیاد خواهنه میدن اینای تو کلی خدا رو شروعی بخیره سیزن شده زنجی خراش بود خاک چی جروشی دولایی من اینا هستا حاجی خادم حسین هم سماجی کارکون هستا اونا هم مایه اینجی مامینگر نمرار جور مونن پاک پروردگار اجر شمیده همین هم شد کار مونه نه نی حاجی خادم حسین نه نیست لازم خب اکل بسیار مهربانی تشکر دیگه شما منمی کار کو جاری بیلین دوره مردم نکین خب اینمی تمام سرمایه آخرت است دوره مردم نکین مردم هر کس ما ارگب خمیز نه نکه خدا شاید دستم اول بود نه همین اسمت آدم میکرد گریه هم میکرد و سنگ هم میکرد چرا یک سنگ کم منده بود نه مثلا میره که نکنم برادر رای مردم پیش اجرا شما نداشته باشید رفته بودید به کجا؟ پیش کار نزدن که سربال مورد خودستون پایکون برای بعد رایشون در میخواد نه پاسی گار بود نه خیلی رام بود
اونمو رو مکان تمام شد مایده کردم باش هوا کردیم آن یعنی اینی سنگار تمام باکول پس کده ایلا با انداخته از راه یعنی باکول بچاره ندارم خیر باکول هر کس مردو داره من خوش هستم برادر خودم خو مهربانی باکول خدا حافظ شم دیگه خدا حافظ